روایتی رو از قول نبی اکرم حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم نقل کردند که پیامبر عظیم الشأن فرمودند 4 کسند که در روز قیامت عذابشان در جهنم بیش از عذاب دیگرانه. یکی هم فرمودند کسی است که اجتناب نمیکنه از این ماده آلوده به نام بول که از بدن خارج میشه، از او اجتناب نمیکنه، بی مبالات، بی توجه هست نسبت به آداب اون. در یک روایت دیگری نقل شده یه وقتی وجود مقدس نبی اکرم حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم هنگام عبور از قبرستان بقیع متوجه شدند که مردگان 2 قبر مبتلا به عذاب هستند. فقال اصحاب فقالوا یا رسول الله ما کان فعل هذین الرجل. اونا متوجه شدند که 2 نفر در قبرستان بقیع مبتلا به عذاب هستند. پیامبر خبر داده بود ظاهرا به اونها. سوال کردن یا رسول الله علت این که اینا تو این قبر عذاب میشن، در قبر عذاب میشن چیست؟ فرمود فقال کان احدهما یمشی بالنمیمه. یکی از اینها مبتلا بود به سخنچینی و دو به همزنی. حالا اینجا تو قبر خدا فعلا علی الحساب قبل از قیامت ها فعلا تو قبر عذابی بر اونها نازل میشه. 2 و کان الاخر لا یستبرئ عن البول. وقتی دستشویی میکرد مبالات نداشت، مهم نبود براش حالا بپاچه به بدنش نپاچه، کجا باشه، به چه شکل باشه، نه، این عرض میکنم باعث عذاب قبر هست. پس این هدیه دوم. هدیه سوم برای قبر فرمودن قرائت القرآن. قرائت قرآن یکی از هدایایی است که شما مردم، شما مؤمنین، به خصوص روزداران در این ماه مبارک رمضان دارید برای قیامتتون ذخیره میکنید. درباره قرآن یک هشدار جدی وجود داره و آن گله و شکایتی است که پیامبر عزیز در روز قیامت در محضر خداوند متعال مطرح میکنه. خوب دقت کنید این گله پیامبر رو. انشاءالله ما و شما مشمول این گله و شکایت پیغمبر نباشیم، چون خیلی مهمه. روز قیامت برای حسابرسی پیامبر عظیم الشأن در محضر خدا افضل انبیا است، برترین انسان هاست، در دادگاه عدل الهی می ایستد، گله می کند و شکایت می کند. از کی شکایت می کند؟ طبق صریح قرآن از قوم خودش شکایت می کند. من از بیگانگان هرگز ننالم. از بیگانگان در این گله پیامبر فقط از قوم خودش شکایت می کند. چه شکایت میکنه؟ قرآن میفرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و قال الرسول یا رب ان قومی اتخذوا هذا القرآن مهجورا. خدایا این قرآن را این قوم من مهجور کردن، به دور انداختن، به او توجه نکردن. یعنی خدای تبارک و تعالی روز قیامت در محضرشون پیامبر عظیم الشأن گله میکنن از قوم خودشون که چرا اینها نسبت به قرآن بی توجه بودن. قرآن کتاب زندگی فردی ما، زندگی اجتماعی ما. امیرالمؤمنین سلام الله علیه میفرماد الا ان فیه دواء دائکم. قرآن دوای درد شماست. کجا میرید؟ از کدام داروخانه، از کدام مکتب، از کدام جبهه و تشکیلات میخواید دوای خودتون رو بگیرید؟ ای انسان ها، برای رفع مشکلاتتون مولای ما امیرالمؤمنین فرمود به قرآن مراجعه کنید. امروز انواع هجمه ها، شبهات به سمت و سوی جوامع اسلامی، مخصوصا جوانان عزیز ما رو نشانه گرفتن. خب در قرآن دوای درد اینهاست. ائمه ما توضیح و تفسیر و تبیین کردن آنچه را که قرآن فرمود. در روایتی پیامبر عظیم الشأن حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم
فرمودن فاذا التبست علیکم الفتن کقطع اللیل المظلم فعلیکم بالقرآن. وقتی حوادث به شما رو میاره، وقتی دنیا برای شما تیره و تار میشه به تعبیر خودمون، رو به قرآن بیارید، مشکلتون رو از طریق قرآن حل کنید. این خیلی جای تأسفه که بعضی از افراد ظاهرا روشن فکر، نفهمیده و نسنجیده، گمان میکنن که قرآن کتابی است 1000 خورده ای سال پیش نازل شده و امروز دیگه کاربرد نداره. گاهی وقتا جسارت میکنن و از این فراتر به احکام قرآن جسارت میکنن، احکام قرآن رو غیر قابل پیاده کردن میدونن. بابا قرآن رو خدا نازل کرد و احکام او رو و دستورات رو تا روز قیامت بماند، مال فصل خاص و موضع خاص و منطقه خاصی نیست. با دقت و تأمل انسان در این قرآن با هدایت ائمه علیهم السلام مفسرین قرآن وارد بشه، مشکلات همیشه ما از طریق قرآن و اطاعت پیامبر قابل حل هست. هر جامعه‌ای به اسم جامعه اسلامی امروز درون گناه و فتنه و فساد و بدبختی و تباهی هست، یکی از عللش این است که از قرآن جدا شدن اونها. قرآن حقوق زیادی به گردن ما داره، ما باید حقوق قرآن رو بشناسیم، ادب لازم نسبت به قرآن رو درک کنیم، حق قرآن رو ادا کنیم. بیاید تو ماه رمضان یک تعهدی با امام زمان علیه السلام که ولی امر ماست ببندیم که انشاءالله به تعهداتمون نسبت به قرآن و حقوق قرآن و آدابی که نسبت به قرآن در حدی که برای اون میسور انشاءالله رعایت کنیم. من به چند نمونه از این حقوق قرآن اشاره کنم. یک، وجود قرآن در خانه ها. ائمه علیهم السلام از ما خواستن که حتما در خانه های ما قرآن باشه. اگر کسی فکر میکنه که چون سواد نداره نمیتونه قرآن بخونه، بنابراین لزومی هم نداره که در خانه قرآن داشته باشه. این فکر اشتباهه. ما در روایات داریم که در خانه قرآن داشته باشید. باید همه اهل خانه بدانن این خانه قرآنی است، این خانه اهل بیتی است. بشنوید این روایت رو از امام باقر علیه السلام. امام باقر ازشون این روایت نقل شد، فرمودن انه لیعجبنی ان یکون فی البیت مصحف یطرد الله عز وجل به الشیطان. امام باقر فرمود من خوشم میاد که در خانه قرآن باشه و بودن این قرآن در خانه باعث میشه خداوند متعال به وسیله این قرآن شیاطین رو از خانه دور کنه. وجود قرآن در خانه طرد میکنه شیاطین رو. یعنی قرآن اگر در خانه ای باشه، حتی اگر قرائت هم نشه، این اثر رو داره، شیطان رو دور میکنه. مگر کسی باز تلاش کنه شیطان رو وارد خانه کنه، ولی خود قرآن چنین اثری داره. دو، احترام به قرآن یک وظیفه دیگری است بر عهده مسلمان ها. از پیامبر اکرم حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم نقل شد، فرمودن من وقر القرآن فقد وقر الله. هر کس به قرآن احترام بگذاره و نسبت به قرآن احترام داشته باشه، این در واقع خدا رو احترام کرده، خدا رو بزرگ داشت، درباره خدا بزرگ داشت رو رعایت کرده. نتیجتا اگر کسی بی احترامی به قرآن کنه، در واقع بی احترامی به خدا کرده، چون قرآن کلام خداست. البته احترام به قرآن مراتبی داره، بالاترینش عمل کردن به قرآنه. یکی از بزرگواران در مشهد الرضا علیه السلام از علما بودن، از اولیاء خدا بودن. یکی از دوستان میگفت رفتیم برای دیدن ایشون مشغول تلاوت قرآن بود. ما نشستیم در کناری تا تلاوت قرآن ایشان تمام بشه. خوب دقت کنید، میگفت این عالم و این ولی خدا جوری قرآن رو تلاوت میکرد با لذت. شما در لحظه افطار که برای رضای خدا روزه گرفتین، سر سفره افطار می‌نشینید، با ادب دعای سفره میخوانید. اللهم لک صمت و علی رزقک افطرت و علیک توکلت یا واسع المغفره اغفر لی. در پای سفره افطار میخونید سوره انا انزلنا، میخونید بسم الله میگید
با لذت اون چای رو می‌نوشید، اون نون پنیر سبزی رو میل میکنید یا هر غذای دیگری که هست. میگفت این عالم بزرگوار رحل قرآن که مقابلش بود و قرآن در برابرش، اینجور با لذت قرآن تلاوت میکرد. ما نگاه میکردیم و لذت میبردیم از قرآن خواندن با لذت ایشان. قرآن تمام شد، ایشون قرآن رو بوسید، بر سینه گذاشت، بر چشمش گذاشت و عرض میکنم احترام کرد. بعد بلند شد، این قرآن رو داد دست و خدمتگزار منزل که از این اتاق ببرن در جای مخصوص خودش بگذارن. قرآن باید جای مخصوص داشته باشه. وقت این نکته رو دقت کنید، این آقا میگه من دیدم این آقا، این ولی خدا، این روحانی محترم، دنبال این قرآن که این آقا میبرد همینجور میرفت تا دم در بدرقش میکرد، قرآن رو بدرقه میکرد. وقتی که قرآن رو از در بردن بیرون، اومد پیش ما نشست و کلام ما رو گوش کرد. این نکته. یه خاطره دیگه، یه بزرگواری بودن، سید بزرگواری عرض میکنم به نام حاج آقا فخر تهرانی رحمت الله علیه. شخصیت بزرگواری بود، از اولیاء خدا بود. هم کسی میشناخت ایشون رو و اگرم میشناختن از مراتب و مقامات ایشون همه خبر نداشتن، بعضیا خبر داشتن در حد. ایشون یه وقتی در همین قم منزلی که از روحانیون محترم حضور داشتن، ایشون میگفت که با حاج آقا فخر صحبت کردیم و به اصطلاح شب دیگه گذشت و وقت استراحت بود. من از اتاق آمدم بیرون. وقتی آمدم بیرون مدتی گذشت، دیدم چراغ اتاق هنوز روشنه. رفتم ببینم ایشون چیکار میکنه، نماز میخونه، چه میکنه. دیدم نه نشسته. گفتم حاج آقا فخر پس چرا استراحت نمیکنید، نشستید؟ فرمود این قرآن رو اینجا گذاشتید، من در محضر قرآن چطور بخوابم؟ میگه من قرآن رو گرفتم، بوسیدم، از اتاق آوردم بیرون تا ایشون تونست ادب نسبت به قرآن. برادران، خواهران، نسبت به قرآن ادب کردن، احترام کردن. این غیر از قرآن خواندن ها، غیر از قرآن در خانه داشتنه، خود احترام نسبت به قرآن. 3. یادگیری قرآن. این یک وظیفه دیگری است که ما باید نسبت به قرآن رعایت کنیم. تک تک مسلمان ها وظیفه دارن قرآن رو یاد بگیرن، بتونن اون رو قرائت کنن. این که یک مسلمانی نتونه کتاب آسمانی خودش را بخواند، کلام خدا رو قرائت کنه، خیلی بده. خیلی بده آدم بلد نباشه قرآن بخونه، این ننگ است. باید هر جور شده این رو تلاش کنن، یاد بگیرن. امام صادق علیه السلام فرمودن ینبغی للمؤمن ان لا یموت حتی یتعلم القرآن او ان یکون فی تعلمه. سزاوار است انسان مؤمن قبل از این که بمیرد قرآن رو یاد بگیره یا در مسیر یادگیری قرآن باشد و اجلش فرا برسد.